ما كوما وين مشيت؟ وين يبقى وجوهي؟ ما كوما لا إله إلا الله، ما كوما ما كوما ما كوما. خشکسالی و کمبود آب تقریبا سراسر کشور را در بر گرفته است. حتی استانی پر آب مانند خوزستان که مدت هاست تنش آبی شدیدی را تجربه می کند. از دو ماه پیش بخشی از تالاب هورالعظیم خشک شد. به تازگی معاون سازمان محیط زیست گفته است که مجوز خشک کردن بخشی از این تالاب بزرگ چند سال پیش برای فعالیت‌های نفتی صادر شده بود. لأن منطقتنا منطقة انعدمت، لا زراعة لا حيوانات لا أي عمل به. إحنا ناس مو أهل شرايك وأهل عمل، ناس مربين أبقار، مربين جاموس، مربين أغنام، كل المنطقة مو أعنى على روحي أنا. نرجو من الأخوة المعنيين بهذا الموضوع يتجهون علي، ونرجو منكم تروحون تشوفون هسه الدواب، تشوفون حالتها شلون، تدور على الماي ماكو، الأسماك ماتت، الطيور ماتت، الجاموس مات. هذا الماء المالح يعيش به ما يعيش به، كون يطوننا مية إليه سنين معددة، بقيت هذا اللي يموت بعد يومين يصير سيبة رابر على أزيد من هذا. بس مع الأسف الماء مالح، السمكة قاعدة تموت، زراعة ماكو، دواب موتت من العطش، الوادي موتت عطش، شطوط يابسة، نهور يابس. هذا السمك هذا الخير شوفه، هذا الخير كله راح يروح حريمه، حرامات والله. هسه يكون يهدون للميه ويخلون الماء ينزل على الهور، لا السمكه ماتت ولا الحيوانه ماتت، طيره تنزل عليه، سمكه تعيش عليه، وكله كله كله من وراء الماء هذا الحلو يصير. بس لا ماء مالح وما ينبلع، معناته عوشني تعيش سمكه، تعيش طيره، تعيش هايشه، تعيش ياموسه، كل شيء ما يعيش. حتى بنادى ملاي يخلص المية وبنفس الهور من هالماي ما يقدر يشرب. خوزستان باعث آغاز اعتراضات مردم در شهرهای مختلف این استان شد. به گفته منابع غیر رسمی در اعتراضات چند نفر جان خود را از دست دادند، اما به جز یک نفر موارد دیگر از سوی مقامات قضایی و امنیتی تایید نشدند. دستور آقای شمخانی بر آزاد شدن بازداشته اخیر، نه اینا باید با دستور هم صحبت کنید، رفتی به ما نداره سیستم قضاییه. ناس اكثر عيشه يوم بالزراعه يوم بالحلال، وقت اللي انقطع علينا الماء الزرع هسه خلي ولا ماكو زرع، ظل عندنا الحلال اكثر يوم يموت ويتمرض من العطش، حتى الحلال اللي موجود اكثر مريض من العطش، لقيت تعاس حدود قريب شهر زمان، وهاي يعني اكبر سبب مهم اللي احنا قطع خبزتنا بالحلال ما صارت بعد، وايد ضرنا الماي، ونرجع من الدوله هسه خلينا يستمرونا بالميه مثلا، يساعدونا في شيء مثلا بعلف بطعام في الشيلي مثلا، يزودون البوجامات السبوس. اليوم رابع من ليال مات، واحنا بحلالنا وايد تمرض وموت حلالنا اكثر، موت تمرض ولا عندنا علف، حلالنا الدواء علينا غالي، لا مثلا يعطونا علف يساعدونا، لا وامات يساعدونا، لو عندنا عشغه لو حد ياخذها ما حد ياخذها، هذول تيار نقول له اخذ لنا عين ما حد ما ياخذها، 6 ملايين ما ياخذها، واحنا ما عندنا شارع غير الغنامه ما عندنا. انا هاي صار علي المين، صار علي ابن عاس عندنا عائله، صار علي المين، وهاي ما عندنا شارع، وعندنا هذا اليوم 10 انا عائله عندي. هاي شوف يعطوني هذا اني انا بال 125 يعطوني، كان 10 ملايين هسه سووني 24 مليون سووها. وهاي بطنه كلها واحد كلها سج. آقا ما میدونیم این آب فقط حرفه، نمیرسه آقا، نمیرسه آب، هر روز جمع کنن، هر روز اعلام بیاد، هر روز صدا سیما بیاد، آب دیگه به اینجا نمیرسه. میان اینجا سر بوجه دعوا میکنن، دیروز رئیس آب و فاضلا با رئیس چیز دعوا میکنن برا آب. آقا این مسئول همین تانکر که آب میاره بهش بگیم اصلا برا آب میرسه نمیرسه،
فقط من نزدیک 200 گاو دارم، چقدر گوسفند دارم، چقدر گاو میش دارم. مرغ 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 اصلا آب میخواد؟ آب نیست، نه آب لوله ای هست، نه آب رودخانه ای هست، آب تانکرم نمیرسه. بابا نذارید مردم بیان بیرون. بابا چرا؟ خب ولی خودشون دیگه نمیخواد بیاد، خودشون یواش یواش اینجا تموم کردن. این ملت مسئولی داره؟ مسئولی که ما نمیبینیم، مسئولی فقط به آدمای ضعیف زورش میرسه. گردن کلفته هیچ. آقا خدا وکیلی بوجه دارن به مردم میدن علکی، میگن ما برای روستا سید حسن فلان فلان چیز انجام دادیم، همش دروغه. بابا بوجه ندید، بذارید ما بمیریم، واسه چی ما مردیم بوجه میدید؟ گفتن شرطوق کش نیست، گفتیم باشه شرطوق نمیکنیم. اونا که قدرت دارن 1000 هکتار شرطوق کش کردن، نه زورشون هم بهشون نرسید. آقا من رفتم پیش دادستان، رفتم پیش فرماندار، گفت اینا قدرت دارن از بالا، هیچ کی زورشون بهشون نرسید. نتیجه بیابی گسترده و اعتراضات خوزستان باز کردن آب سد کرخه بود. در نتیجه 160 متر مکعب بر ثانیه از سد کرخه رهاسازی شد و آب هم به بخشی از این تالاب رسید. اما با این روند در انتهای شهریور آب مفیدی در سد کرخه باقی نمی‌ماند. کارشناسان معتقدند که این تصمیم پشت‌های تبخیر بیشتری ایجاد می‌کند و اگر پاییز باران در این منطقه نبارد، تأمین آب شرب هم با مشکل روبرو می‌شود. نگرانی اصلی زمانی رخ می‌دهد که ذخیره کم کرخه نیز به پایان برسد. در حال حاضر حجم فعلی سد کرخه 2,300,000 متر مکعب است. این در حالی است که میزان آورده آب در سال آبی گذشته 6 میلیون متر مکعب بود. گزارش‌های هواشناسی نشان می‌دهند که احتمالاً بارش‌ها در پاییز 1400 دیرتر از زمان نرمال آغاز خواهند شد. این در حالی است که 58% سدهای خوزستان خالی از آبند و درست در روزهایی که مردم این استان قرار است کشت پاییزه را آغاز کنند، آبی پشت سد نیست و بارشی هم وجود ندارد. با خشک شدن پایین دست کرخه، تأمین آب برای کشاورزی و دامداری سخت‌تر و آخرین راه معیشت مردم هم بسته می‌شود. متخصصان معتقدند وزارت نیرو یکی از مقصران اصلی کمبود آب سدهای خوزستان است. اشاره آنها به تولید برق از نیروگاه‌های برق‌آبی در زمستان سال گذشته است، تصمیمی که یک بار دیگر نیز در سال 87 گرفته شده بود. یکی از دلایل نابودی هورالعظیم سیاست‌های مربوط به صنایع نفتی بود که منجر به خاکریزی هور و از بین رفتن جریان و چرخه آب در آن شد. کارشناسان معتقدند هورالعظیم رفته رفته خشک شد و رها نشدن آب در سال‌های اخیر باعث از بین رفتن معیشت مردم اطراف هور شد. آب برای رسیدن سد کرخه به هورالعظیم باید از یک شبکه شریانی 560 کیلومتری عبور کند. به همین دلیل هر رهاسازی حدود 5 یا 6 روز زمان می‌برد. حالا به نظر می‌رسد خوزستان در انتظار پاییزی بحرانی است. ارحمونه ارحمونه والله يرحمكم ان شاء الله. الله يرحمكم ان شاء الله. Thank you.